من فکر میکنم نقشی معلم رو دارم، هرچند هیچ وقت در دانشگاه درس ندادم، اما سخنرانی‌های زیادی در دانشگاه کردم. جوهر علم یافتن شواهد درست مربوط به سوال مورد بررسیه. من در مورد باورها صحبت نمی کنم، بلکه به شواهد، منطق و دلیل می پردازم. کلمه کلیدی شواهده و تلاش من اینه که مردم تعدادی از بهترین شواهد موجود نشون بدم. شواهدی که من متقاعد کرد چیز هیجان انگیزی در جریانه. اجازه بدید 4 نتیجه خودم رو بهتون بگم. من بعد از 59 سال تحقیق و مطالعه به اینا رسیدم. 1. شواهدی بسیار قوی وجود داره که نشون میده زمین توسط فضاپیماهای فرازمینی که هوشمندانه کنترل میشن بازدید میشه. برخی از یوفوها بشقاب پرنده‌اند، بیشترشون نیستن و من به اونا کاری ندارم. یه عده میگن چرا از بشقاب پرنده حرف میزنی؟ من از یوفو. چون همه بشقاب پرنده ها یوفو هستن، اما همه یوفوها بشقاب پرنده نیستن. من ترجیح میدم از کلمه بشقاب پرنده برای فضاپیماهایی که به طور هوشمندانه کنترل میشن استفاده کنم و نه یوفو که چیزی در مورد اونا نمیگه. 2. موضوع بشقاب پرنده ها یک رسوایی در مقیاس جهانیه. نتیجه گیری 3 اینه که هیچ استدلال خوبی علیه 2 نتیجه گیری اول و دوم وجود نداره و نتیجه گیری 4 اینه که ما با بزرگترین داستان هزاره سرکار داریم. من در مورد یوفوها مناظره‌هایی با مخالفان انجام دادم و در اونایی که نتیجه رو اندازه‌گیری کردیم برنده شدم. مخالفا روی چند موضوع تمرکز میکنن. اول اینکه هیچ شاهدی وجود نداره. 2 اینکه فرازمینی‌ها نمیتونن به اینجا بیان. و 3 اینکه دولت نمیتونه اسرار اونو حفظ کنه. در دوره اینترنت و یوتیوب حفظ اسرار ممکن نیست. اما من به شما تضمین میدم این حرف مزخرفه. من خودم به حفظ اسرار کمک کردم. من خودم به مدت 14 سال مجوز داشتم. حفظ اسرار آسونه. وقتی که به تو مجوز میدن، ترس از خدا رو تو دلت میندازن که دهنتو باز نکن، وگرنه بهاشو میپردازی. و اون بها یه جریمه مختصر مالی نیست. بامزه است که همه مخالفا بزرگترین تحقیقی رو که در مورد بشقاب پرنده ها شده نادیده میگیرن. این مطالعه به سفارش نیروی هوایی آمریکا انجام شد. اسم اون پروژه کتاب آبی، گزارش ویژه شماره 14. متاسفانه خود گزارش توزیع نشد. در عوض نیروی هوایی در سال 1955 یه بیانیه خبری صادر کرد. نیروی هوایی در اون بیانیه خبری دروغ گفت. من میدونم غیر قابل تصوره که یه سازمان وابسته به دولت دروغ بگه، اما اونا دروغ گفتن. این چیزیه که وزیر نیروی هوایی که مقام خیلی بالاییه گفت. بر اساس این مطالعه ما معتقدیم که هیچ شی از اون نوع که به عنوان بشقاب پرنده یاد شده بر فراز آمریکا پرواز نکرده. من مطمئنم که حتی 3% موارد ناشناخته هم میتونست توزیع معمولی داشته باشه اگه اطلاعات بیشتری در مورد اونا به دست می اومد. خب با این توضیح معلوم میشه جای نگرانی نیست. تنها 3%. چیز مهمی نیست. اما واقعیت متفاوته. در اینجا فهرست 3200 مشاهده رو میبینید که تعداد کمی نیست. موارد جالب برای ما البته موارد ناشناخته در خط پایینه، اما این 21.5% و نه 3%. تا جایی که من میدونم هیچ جوری نمیشه 21.5 رو به 3 گرد کرد. خط بالای اون موارد اطلاعات ناکافی رو نشون میده. مطابق تعریف
اگر در مورد یک چیز اطلاعات کافی نداشته باشیم، اون برای ما ناشناخته است. اینی که اون گروه 9.3% باید به گروه ناشناخته ها اضافه میشد، نه یک گروه مجزا. این کاملا مطابق با واقعیته. اما نیروی هوایی خلاف اونو گفت. به هر حال گروه ناشناخته ها چیزی که برای من جالبه. ضمناً اینو هم بگم که این گزارش هیچ وقت اصلاح نشد. یه تم تکراری اینه که موارد ناشناخته تنها چند درصده. اما بذارید شما را از یک حقیقت آگاه کنم. این حرف کلیشه‌ای که همه میدونن بشقاب پرنده ها مزخرفن واقعیت نداره. من 700 سخنرانی در 50 ایالت آمریکا، 10 استان کانادا و 19 کشور دیگه کردم و در کل 11 نفر مزاحم شدن. 2 نفر از اونا مست بودن و بقیه رو حضار ساکت کردن. باور به بشقاب پرنده ها قابل قبوله و اشکالی نداره. آمار نشون میده که عده باورمندا از ناباورا بیشتره. یک بار یکی از مخالفای سرشناس گفت نسبت باورمندا به ناباورا 3:11 است، در حالی که واقعیت 7:3 یا 8:3 که بستگی به محل و آدمای اونجا داره. بخش مهمی از موضوع طرح سوال و نشون دادن شواهد و داده هایی که از یه منبع بی‌طرف میاد، نه سازمانی که موضوع کارش یوفوه. این داده ها از یک سازمان درجه 1 علمی به دست اومده. چند منبع اطلاعات دیگه به عنوان شواهد یوفوها. در سمت چپ کتابی که سازمان نایکپ تهیه کرده و در اون 2500 مورد بررسی شده. این کتاب پر از نقشه و نموداره. و در سمت راست گزارش یک سمپوزیوم درباره یوفوها که با حضور کمیته دانش و هوافضای مجلس نمایندگان آمریکا برگزار شد. تاریخ اون 29 ژوئیه 1958 بود و 6 دانشمند به صورت حضوری شهادت دادند و 6 نفر دیگه هم به صورت کتبی. من جزو گروه دوم بودم. من جوانترین اونا و تنها کسی هستم که هنوز زنده است. در اون سمپوزیوم مقاله های عالی توسط دانشمندا و حتی چند اخترشناس ارائه شد. اما بامزه است که وقتی اخترشناسا به یوفو شناسی حمله میکنن، اصلا به این مقاله ها اشاره نمیکنن. قانون اول همه مخالفا اینه: منو با ارائه واقعیت ها اذیت نکن، چون نظر من قطعیه. و قانون دوم اینه که اگه مردم از چیزی خبر ندارن، لازم نیست به اونا بگیم. اطلاعات گمراه کننده بهشون میدیم. اونا که فرقشو نمیفهمن. مورد بعدی تحقیق مشهور دانشگاه کلرادوه. اسم این تحقیق گزارش کاندونه که 800 صفحه است. اگه بیانیه مطبوعاتی اونو که سال 1969 منتشر شد بخونید، میگه این تحقیق هیچ نوع یوفو رو پیدا نکرد که چرنده و تم غالب اون بیانیه بود، در حالی که عموم مردم از گزارش انجمن آمریکایی هوافضا در این مورد بیخبرن. اینجا انجمن بزرگترین گروه دانشمندان علوم فضایی در دنیا. یک کمیته ویژه در این انجمن به این نتیجه رسید که از گزارش کاندون و بر اساس داده‌های اون بهش نتیجه مخالف رو گرفت و این که هر پدیده‌ای که 30% اون ناشناخته باشه ارزش مطالعه بیشتر رو داره. اما شما چیزی در این مورد در رسانه‌های اصلی یا فرعی نشنیدید. مورد بعدی کتاب دکتر جی آلن هاینکه که استاد و رئیس گروه اخترشناسی در دانشگاه شمال غربی بود که به مدت 19 سال مشاور نیروی هوایی در پروژه کتاب‌آبی بود. وقتی که یوفو مورد مشاهده دشوار و پیچیده بود، از او کمک می‌گرفتند. جالبه که اخترشناسای مخالف کار اخترشناسای دیگر رو که داده ها رو بررسی کردن نادیده می‌گیرن. مردم اغلب از این چیزا بی‌خبرن. من معمولاً از حضار سوال می‌کنم، چون نه اینجا، چون شما همه مطلعید. بله، در خیلی از سخنرانی‌ها می‌پرسم
چند نفر از این مدارک خبر دارن و آنها رو خوندن. خوششانسم اگه 2% جواب مثبت بدن. برای من نظرات و عقیده‌هایی که بر پایه داده‌ها و شواهد نباشه مهم نیست. مورد بعدی اینه که مخالفا میگن کسی نمیتونه از سیاره دیگه به زمین بیاد. این ادعا قسمت‌های متعددی داره. اولی اینه که فرازمینی‌ها باید فاصله صدها یا هزاران سال نوری رو طی کنن تا به اینجا برسن. اما آخرین تحقیقات نشون میده که بین 1 تا 1.6 سیاره برای هر ستاره وجود داره. در فاصله 100 سال نوری از اینجا 10,000 ستاره وجود داره. معنیش اینه که بین 10,000 تا 16,000 سیاره در فاصله 100 سال نوری از ما وجود داره و بعضی از اونها بسیار نزدیک هستند. من کمی بعدتر درباره نقشه ستاره‌ای بتی و بارنی هیل صحبت میکنم. فاصله اون دو ستاره از ما 39.3 سال نوریه. حتما در مورد ستاره‌ای که در 40 سال نوری از ماست و 9 سیاره داره شنیدید. این ستاره در جهت متفاوت از ستاره هیل قرار داره. ما میدونیم ستاره‌های زیادی هستند که ستاره همسایه نزدیکی دارن. میدونیم که نزدیکترین ستاره تا خورشید 4.3 سال نوری فاصله داره. اما ستاره‌های زیادی هم هستن که ستاره‌های همسایه نزدیکی دارن، کمتر از 1 سال نوری. 2 ستاره در نقشه هیل تنها 1/8 سال نوری از هم فاصله دارن یا 5 بار به هم نزدیکتر هستن در مقایسه با خورشید ما و ستاره همسایه اون. منطقی که هرچی نزدیکتر باشه احتمالش بیشتره که فرازمینی‌ها برای توسعه سفر بین ستاره‌ای یا برای بررسی کلی به اونجا برن. مثل اینه که اگه یه فنجون شکر نیاز داشته باشی سراغ همسایه میری، نه کسی که 10 کیلومتر یا 10,000 کیلومتر اونورتره. منطقی نیست. اینه که تصویر کلی به شدت تغییر کرده و هر کسی که میگه نزدیکترین ستاره‌ای که فرازمینی‌ها میتونن از اونجا بیان صدها یا هزاران سال نوری دوره مزخرف میگه. تنها باد هواست و هیچ اعتباری نداره و فراموش نکنید. سوال اصلی اینه که آیا هیچ یک از اون سیاره‌ها دارای حیات هستن یا نه؟ حالا باید بگم که بیشتر مردم از بزرگی پروژه‌های تحقیق و توسعه بیخبرن. کمی بعدتر تصویری رو نشون میدم از یک سیستم هواپیمای هسته‌ای رو. از وقتی که من در واحد پیشیانه هسته‌ای هواپیما شرکت جنرال الکتریک در شهر سینسیناتی کار میکردم. وجود این پروژه مخفی نبود، اما داده‌های اون طبقه بندی شده بود. بودجه ما در سال 1958 که خیلی وقت پیش بود 100 میلیون دلار بود، اما 3,400 نفر استخدام داشتیم. 1,100 نفر از اونها مهندس و دانشمند بودن. صحبت از 6 تا استاد دانشگاه و 20 تا دانشجوی فوق لیسانس نیست و تازه ما موفق به ساخت هواپیمای هسته‌ای نشدیم. اینه که برای گرفتن نتیجه باید پول زیادی خرج کنید. خب به این دستگاه بزرگ نگاه کنید. چیزی که به اون علاقه دارم، چون من روی این برنامه کار کردم. داخل اون یه راکتور هسته‌ایه. هوا از موتور جت داخل میشه و از راکتور عبور میکنه و بعد از درون یه توربین رد میشه. این نحوه عمل هواپیمای هسته‌ایه. اگه بتونین البته اونو از زمین بلند کنید. میبینید که اونو روی ترن قطار گذاشتیم چون بعد از مدتی رادیواکتیو میشه و لازمه بتونید اونو از دور جابجا کنید چون رادیواکتیو برای آدم‌ها خطرناکه. خطریه که باید براش یه فکری کرد. این به سال 1956 برمیگرده. این تصویر راکتوری که برای پرواز طراحی شده بود نشون میده. هوا وارد میشه، در راکتور داغ میشه و بعد از توربین ها خارج میشه و نیروی رانش تولید میکنه. این پروژه هم در نهایت لغو شد.
یه برنامه دیگه هم برای تولید یک رمجت هسته‌ای بود به اسم کیوی. کیوی همون پرنده که نمیتونه پرواز کنه، اما این پروژه هم ناموفق بود. ایده پشت اون این بود که این رمجت رو زیر یه هواپیمای B-52 نصب کنیم و با اون چند تا بمب هیدروژنی رو حمل کنیم تا بشه اونو هر جای کره زمین که خواستیم بندازیم. اما این پروژه هم موفق نبود. چیزی که میگم اینه که اینا یه سری تجهیزات واقعی بودن، نه نقاشی خیالی. چیز خیلی جالب برای من موتور هسته‌ای برای موشک بود. من و عده زیادی روی اون کار می‌کردیم. اینا سیستم هاییه که در مجتمع لس آلاموس کار شده بود. شکل آدم برای اینه که اندازه نسبی اونا دستتون بیاد. شاید بگین که اینا تنها نقاشی هستند. این تصویر نحوه کار رو نشون میده. هیدروژن مایع خیلی سرد از اینجا وارد میشه و از راکتور خارج میشه. خیلی خیلی داغ، بیش از 4000 درجه سلسیوس. 3 شرکت مختلف این چیزها رو میساختن. آزمایشگاه هسته‌ای وستینگهاوس، جایی که من کار میکردم، جنرال ایروجت در ساکرامنتو و مجتمع لس آلاموس. همه چیزایی که ساختیم کار میکرد. این راکتوریه که در وستینگهاوس آزمایش کردیم. توان این راکتور هسته‌ای 1100 مگاوات بود که 1/2 توان نیروگاه سد هووره که میدونید خیلی از این بزرگتره. این نمونه ساخت لس آلاموسه. توان اون 4400 مگاواته. 2 برابر توان نیروگاه سد هوور که چیز بسیار عظیمیه و ممکنه شما اونو دیده باشین. بله، این نمونه هم کار میکرد. البته وقتی که کار میکرد نباید نزدیک اون میرفتی. اونا مخزن هیدروژن مایع. خوشبختانه هیدروژن رایج‌ترین عنصر در همه جهانه و هر جا که برید میتونید اونو پیدا کنید. به علاوه سبکترین عنصر هم هست. معنیش اینه که اگه از پشت موشک بیرون بدید، بالاترین سرعت در موشک ایجاد میکنه و روش خوبیه. همه ما تستای موفق داشتیم. یک روز عالی توی زندگی حرفه‌ای من وقتی بود که اینو تست کردیم. ما نمیدونستیم چه مدت کار میکنه. 10 دقیقه یا بیشتر. ما در طی آزمایش دما و فشار رو اندازه‌گیری می‌کردیم. تست ادامه پیدا کرد به مدت 60 دقیقه کامل. طول زمان بستگی به این داشت که چقدر هیدروژن میشد ذخیره کرد. لس آلاموس و ایروجت هم تست‌های موفقی داشتن. اما پروژه به رغم موفق بودن لغو شد. حرف من اینه که ما تلاش‌های عظیمی داشتیم و پول زیادی خرج کردیم. عده زیادی آدمای مستعد روی این پروژه ها کار میکردن. حتی طرحی بود برای یه موشک هسته‌ای که از یک راکت هسته‌ای برای مرحله بالایی پرتاب استفاده میکرد. فایدهش این بود که با اون میتونستی ظرفیت بار به مریخ رو 3 برابر بکنی. در دهه 60 میلادی ما فکر میکردیم تا آخر دهه 70 ما به مریخ میریم و تا قبل از سال 2000 روی ماه یه پایگاه خواهیم داشت. هم انرژی اون هم قابلیت های اون کار وجود داشت، اما ارادهش وجود نداشت. معنی این مثالی که زدم اینه که از شکافت و همجوشی هسته‌ای میشه برای پیشیانش استفاده کرد. من در سال 1962 در تحقیق شرکت کردم تا ببینیم میشه از همجوشی هسته‌ای برای سفر به اعماق فضا استفاده کرد یا نه، و نتیجه گیری ما این بود که بله میشه از همجوشی هسته‌ای برای رفتن به ستاره‌های دیگه استفاده کرد. فقط باید پول هنگفتی هزینه کنید. باید تصمیم بگیرید این چیزی که واقعا می‌خواید. حالا چند تا عکس رو بهتون نشون میدم. این عکس در هاوایی گرفته شده و سفیدی پشت بشقاب پرنده به نظر میاد مربوط به سیستم پیشگیرانش اون باشه.
تصویر بعدی در شهر سالت لیک سیتی در ایالت یوتا گرفته شده. معبد مورمن در تصویر پایین سمت راست دیده میشه. از محلی که این عکس گرفته شده بازدید کردم. عکس توسط یک عکاس حرفه‌ای گرفته شده بود. من فکر میکنم این یه پلازمای هوایی یونیزه شده است که مربوط به پیشرانه ایرودینامیکی بشقاب پرنده است. این عکس در منطقه سانتا آنا در کالیفرنیا گرفته شده. من با کسی که عکس رو گرفته بود صحبت کردم. اون کارمند ایالت کالیفرنیا است. این اورگونه. نمیدونم چه اتفاقی برای این عکس افتاده. معمولا خیلی از این بهتره. و یکی از عکسایی که در گزارش کاندون به اون اشاره شده بود و گفته شده که نتونستن اونو شناسایی کنن. این جزیره توینداده در سواحل برزیل. بشقاب پرنده از سمت راست وارد شد، بعد یه دوره تون زد و به سمت بالا رفت. این عکس‌ها توسط کسی که روی عرشه کشتی نیروی دریایی بود گرفته شده. این عکس از همه عکس‌های دیگه بهتر. این عکس‌ها توسط رئیس جمهور برزیل برای مشاهده عموم مردم منتشر شد. من شک دارم که او عکس‌های جعلی برای فریب رسانه‌ها منتشر کرده باشه. این همون عکسی که بزرگ شده. دولت‌ها نمیتونن اسرار مخفی نگه دارن جز اوقاتی که بخوان. این یه سنده که CIA به ما داد. یه سند محرمانه. اینا زیر عکسه و زیر اون خطای سیاه شده چی نیست. یک بار کسی از من پرسید آیا این قانونیه؟ البته که قانونیه. اونا اجازه ندارن اطلاعات طبقه‌بندی شده رو به افرادی که مجوز ندارن بدن. و این تصویر کتاب منه به اسم بشقاب پرنده ها و دانش. خیلی ممنون که به من گوش کردین.